سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون خوب باشه. همونطور که قولشو بهتون داده بودیم امروز اومدیم به شهر زیبای لایجان. اومدیم جایی که خیلی وقت منتظرش بودید، شهری پر از صفا و صمیمیت و به عروس گیلان هم معروفه این شهر. امروز اومدیم به یکی از خیابونای خیلی قشنگ این بازار. امیدوارم تا آخر ویدیو با من همراه باشید. قبل اینکه بخوام ادامه صحبتامو بگم شما به این موزیک گوش بدید. سالگیت بمیره قلب تو قلب پرنده ستم پوست شیر زندون تن و رها پرنده پر بگیر. خب دوستای عزیزم، امیدوارم که تا اینجای ویدیو این موزیک رو گوش دادید، لذت برده باشید. حتما ویدیو رو لایک بکنید، دکمه سابسکرایب هم بزنید، خیلی به من کمک میکنه و اون زنگوله رو هم روی آل بذارید و هر نظری که دارید داخل کامنت ها برای من بنویسید. خب بچه همونطور که اول ویدیو بهتون گفته بودم کامنت ها خیلی زیاد بود واسه اینکه ما به شهر لایجان بیایم. شرایطش پیش اومدیم و براتون ویدیوهای بسیار زیبایی گرفتیم. تا چند تا ویدیوهای آینده که از من میبینید از شهر لایجان هست. به چند تا مناطق میخوایم بریم، جای خیلی قشنگش رو میخوام بهتون نشون بدم. حتما با من همراه باشید. اگه دوست دارید که اولین نفری باشید که ویدیو منو میبینید اون زنگوله رو روی آل بذارید حتما. ما امروز اومدیم به خیابون برق، یا از اطرافیان اینجا پرسیدم، از محلیان اینجا پرسیدم، گفتن کوچه برق. اومدیم به اینجا و میخوایم جای خیلی قشنگیشو بهتون نشون بدیم که مردم دارن چیکار میکنن. به صورت یه دونه بازارچه است یا به صورت یه خیابونه که به همدیگه راه داره، کلی فست فودی داره، کلی مغازه‌های پوشاک داره، کلی رستوران داره، خیلی جا با صفاییه. من زیاد صحبت نمی‌کنم، حالا با من همراه هستید. اگه چیزی باشه حتما داخل کامنت ها برای من بنویسید. بچه‌ها ما چند روزی داخل لایجان هستیم، بالاخره جای سرشناسش رو میریم. حالا جایی که مثلا من نمیدونم شما حتما داخل کامنت ها برای من بنویسید، برم از اونجا براتون ویدیو بگیرم. شاید خیلی جا باشه که من نشناسم، حتما بهم بگید که من به اونجا سر بزنم و ویدیو خیلی خفن براتون بگیرم. خوبی این شهر میدونید چیه؟ وقتی شما داخل یه خیابونی میشید که مثلا نزدیک بازار باشه، خیابونا و کوچه ها کلا همه به هم دیگه راه داره. خیلی جالبه. حالا جلوتر بریم خودتون متوجه میشید. یه کوچه های خیلی باریکی هستش، قشنگ همه به هم دیگه راه داره. واقعا یه نکته خیلی خوب و یه بافت قدیمی این شهر رو داره میرسونه. خب بچه‌ها دیگه کم کم داریم نزدیک فصل پاییز میشیم، دیگه آخرای تابستونه. خودتون میدونید وقتی شمال گیلان نزدیک فصل پاییز که میشه انقدر بارندگی زیاد میشه که این قشنگی، حالا تو بارندگی هم قشنگی خودش داره. حالا این مردم دیگه مثلا دیگه زیاد به خیابونا نمیان چون بارندگی واقعا اینجا خیلی زیاده.
دیگه گفتیم تا موقعی که هست بتونیم جای قشنگ ایران رو بهتون نشون بدیم. حالا روزای بارونی هم براتون حتما فیلم میگیرم. حالا هر نظری که دارید، هر جایی که دوست دارید من برام تو کامنت ها حتما بنویسید. تا انتهای خیابون برق که همینجا باشه که داریم براتون فیلم بگیریم، میخوره به طرف بازار لاهیجان. اون بازار لاهیجان رو ایشالا توی یه ویدیوی دیگه براتون حتما میگیرم، چون نمیخواستم تایمش زیاد بشه، چون وقتی تایمش زیاد میشه زیاد بیننده ها نگاه نمیکنن تا آخر. خب آدم وقتی تو شمال کشور قدم میزنه همه جاش انقدر سرسبز و قشنگه، واقعا حیفه که اون ویدیو رو از دست بده. یوتیوبر هستم. بازاریت هم اینجا خب دوستای عزیزم، خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو با من همراه بودید. حتما دکمه لایک رو بزنید. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشید. سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی مراقب دلای زیباتون باشید. فعلا توی شهر لاهیجان هستیم. ویدیوهای خیلی خفن‌تری داریم.